أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امام نووی رحمه الله در کتاب ریاض الصالحین میگوید باب تلقین المحتضر لا اله الا الله، یعنی که باب در مسئله تلقین دادنی، یعنی لقمه دادنی، یادرس کردنی انسانی که محتضر است. محتضر کسی را میگن که در حالت جان دادن است، کسی که آماده جان دادن است، باید لحظه جانش گرفتن است، همون انسان محتضر میگن. یعنی که لقمه دادن انسان محتضر به چی؟ لا اله الا الله، یعنی لا اله الا الله در نزدش باید تلقین کرده شود تا اینکه اون بیمار از زبان تلقین کننده بگیرد و بگوید لا اله الا الله را. خب اکنون در این باب دو تا حدیث میاره برامون. یکم حدیث این باب حدیث 916 کتاب ریاض الصالحین. عن معاذ رضی الله عنه قال، از حضرت معاذ رضی الله عنه روایت است که گفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه، یعنی هر کسی را که آخرین سخنش لا اله الا الله باشد داخل جنت می شود. پس از همین حدیث گرفته می شود که انسان محتضر در نزدش تلقین لا اله الا الله میگیم که آخرین سخنش همین کلمه لا اله الا الله باشد. رواه ابو داود و الحاکم، این حدیث را ابو داود و حاکم روایت کرده و قال حدیث صحیح الاسنادی، و گفته است که حدیث صحیح الاسناد است، اسنادش صحیح می باشد. خب این بود حدیث 916. بعد از این حدیث 917 و عن ابی سعید الخدری رضی الله عنه قال، یعنی که از ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت است که گفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که لقنوا موتاکم لا اله الا الله. لقنوا یعنی تلقین بکنید، لقمه بدهید، یادرس بکنید در نزد موتاکم، یعنی کسی که در حالت مرگ است، کسی که در حالت جانتی هست. پس اون را شما لقمه بتید به چی؟ لا اله الا الله، همین کلمه لا اله الا الله را در نزدش یادرسش کنید و ذکر کنید و تلقین کنید تا اینکه اون انسان از زبان شما بگیرد. رواه مسلمون، این حدیث را امام مسلم روایت کردگی هست. خب این دو حدیث بود درباره تلقین انسانی که جان میدهد در حالت جانتی است به این کلمه لا اله الا الله. بعد از این بگذاریم در باب نو، باب ما یقوله بعد تغمیض المیت، باب در باره آن چیزی که گفته می شود بعد پوشیدن چشمان مرده. وقتی که انسان وفات که میکند چشماش باز میماند، پس انا همین میت را چشمانش را میپوشند، چشمان میت را میپوشند. چرا؟ زیرا اینکه بگم بسیار وقتی که چشماش روی باشد منظر بیزیب است و ما منظر بیزیب است، بگم شکل بیزیب که هست، از این حساب چشمان میت را میپوشانند. خب در این باب امام نووی رحمه الله یک حدیث برامون میارد. اکنون وقتی که چشمان میت را میپوشیم یا که وقتی انسان جان میدهد بعد از جان دادنش چی باید گفته شود؟ خب میگه که حدیث 918 عن ام سلمة رضی الله عنها قالت، از ام سلمه رضی الله عنها روایت است که گفت دخل رسول الله صلی الله علیه و سلم على ابی سلمة و قد شق بصره، شق بصره یا که بصره هر دوشم جایز است. میگه که در آمد رسول الله صلی الله علیه و سلم نزد ابو سلمه و قد شق بصره، واقعا باز بود، میگه
چشمانش، یعنی جان داده بود، روحش برآمدگی بود، چشمانش باز بود. فاغمضه، پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم چشمانش را پوشید، چشمان همون میت را پایان کرد که محکم شود. ثم قال، بعد پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت ان الروح اذا قبض تبعه البصر. گفت هر آینه روح هنگامی که قبض کرده می شود جان انسان را، روح انسان را وقتی که ملائکه می آیند قبض می کنند و می گیرند، تبعه البصر، یعنی از دنبال اون روح می رود بصر، چشم انسان. انسان چشماش از پشت روح می رود، یعنی وقتی که طرف بالا برآورده گرفته می شود چشم بالا می رود. فهمو؟ فضج ناس من اهله، پس داد و فغان و واویلا را برداشتند مردم از خانواده ابو سلمه. وقتی این سخن رو شنیدن، نشوندن که دیگر بگیم ابو سلمه وفات کرده است، جانش گرفته شده است، داد و فغان و واویلا را برداشتن خانواده اشون. فقال، پس پیغمبر صلی الله علیه و وقتی که این داد و فریاد شنید گفت که لا تدعوا علی انفسکم الا بخیر، گفت دعا نکنید بر نفسای خودتون مگر به سخنان نیک. یعنی که اونها وای بر حال من و خلاصه دعای بد شروع کردن، روزم سیاه شد و نمیدونم فلان فلان شد، تو که خودمون میگوین روزم سیاه شد و حیاتم سوخت و نمیدونم چی چیزایی میگن، اینا همه دعای بد هستن. پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم وقتی که از اونها دعای بد رو شنید از خانواده ابو سلمه، پس چی گفت؟ لا تدعوا علی انفسکم الا بخیر، گفت دعا نکنید به نفسای خودتون مگر با خیر. در نفسای خودتون دعای نکنید، نه دعای بد. چرا؟ فان الملائکه یؤمنون علی ما تقولون، گفت پس هر آینه ملائکه ها آمین میگویند با اون چه که شما میگویید. هر دعایی که شما میکنید ملائکه ها آمین میگوید، پس دعای نیکن که در حقت قبول شود. ثم قال، بعد پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت که اللهم اغفر لابی سلمة، ای بار الها ببخش ابو سلمه را، ابو سلمه را ببخش. ورفع درجته فی المهدیین، گفت ای بار الها بردار درجه ابو سلمه را، جایگاه و مقام ابو سلمه را بردار فی المهدیین، در بین هدایت یافتگان. یعنی ابو سلمه را از جمله هدایت یافتگانی که مردم هدایت یافته که جایگاه بزرگی دارد، ابو سلمه را ای الله با اونها یک جا بگردان. و خلفه فی عقبه فی الغابرین، و جایگزین بگردان برای و خلفه، یعنی جایگزین بگرد ای الله تبارک و تعالی فی عقبه، یعنی که کسانی که بعد از ابو سلمه هستند فی الغابرین، از باقی مانده هایشان، و خلیفه باش. یعنی مقصدش چی؟ یعنی حامی و نگاهبانی بازماندگان میت باش ای الله، که فرزندای اینا را حمایت کن و فرزندای اینا را حفظ کن و فرزندای بگیم وفات کردگی را نگهبان باش ای الله تبارک و تعالی. واغفر لنا وله یا رب العالمین، و ببخش برای ما و برای وی ای پروردگار عالمیان. وافسح له فی قبره، ای بار الها وسیع بگردان، فراخ بگردان، کشاد بگردان قبرش را، کشاد بگردان برای وی در قبرش، یعنی قبر ابو سلمه را وسیع بگردان. و نور له فیه، و نورانی بگردان برای ابو سلمه در داخل قبر، یعنی قبر ابو سلمه را ای الله تبارک و تعالی نورانی بگردان. پس میگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم اینطور دعا کرد در حق ابو سلمه بعد از پوشاندن چشمانش. رواه مسلمون، این حدیث را امام مسلم رحمه الله روایت کرده است. پس کسی که میت را بعد مردنش بگیم چشمانش را که میپوشد، پس این دعایی نه که در حقش بکند، اللهم اغفر له، یا که مثلا نامش بدوند اللهم اغفر، مثلا هر چیزی که از نامش بگوید، وارفع درجته فی المهدیین واخلو فی عقبه فی الغابرین واغفر لنا وله یا رب العالمین وافسح له فی قبره و نور له فیه، گفت مثلا دعا بکند، عملی نیک است و عملی خوب هست.
خب این باب به همین به آخر رسید. باب 9 میگذاریم. باب ما یقال عند المیت. باب در مسئله آنچه که گفته می شود در نزد بیمار. وقتی نزد بیمار می روی، بعد از وفات کردنش نزدش رفتی، باید چی بگویی؟ و ما یقوله من مات له میت. و آن چیزایی را که و یا که چیزی را که میگوید کسی را که از خاندانش کسی مرده است. یعنی که یک انسان از خانه‌اش کس وقتی وفات میکند، صاحب میت چی بگوید؟ عباره اولش درباره کسی که پیش میت میرود چی بگوید. عباره دیمش کسی که از خاندانش کسی وفات میکند چی بگوید. خب در این باره چند حدیث میارد امام نووی رحمه الله. حدیث اول این باب حدیث 919 کتاب ریاض الصالحین. عن ام سلمة رضی الله عنها قالت. از ام سلمة رضی الله عنها روایت است که گفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که اذا حضرتم المریض او المیت، یعنی که هنگامی که شما حضور پیدا کرده در نزد بیمار یا در نزد میت مرده، وقتی نزد مرده رفتید، فقولوا خیرا، پس در نزد مرده شما سخنان نیک بگویید. فان الملائکه یؤمنون علی ما تقولون. پیغمبر گفت که هر آینه ملائکه ها آمین یؤمنون، آمین میگویند، علی ما تقولون، اون چیزی که شما میگویید. هر سخنی که در نزد میت، در نزد بیمار شما میگویید، ملائکه ها آمین میگویند. قالت، پس گفت ام سلمة رضی الله عنها فلما مات ابو سلمة، پس زمانی که میگه ابو سلمة وفات کرد، اتیت النبی صلی الله علیه و سلم فقلت، میگه آمدم نزد پیغمبر صلی الله علیه و سلم و گفتم یا رسول الله، ای رسول الله، این ابا سلمة قد مات، میگه گفتم هر آینه ابو سلمة واقعا وفات کرد. قال قولی، میگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت برای من که بگو اللهم اغفر لی و له، یعنی بگو که ای پروردگارا ببخش من را و ببخش وی را، یعنی ابو سلمة را، همون کسی که وفات کرده است، ای الله او را ببخش. و عاقبنی منه عقبه حسنه، و عاقبنی یعنی جایگزین قرار بده برای من، ای الله تبارک و تعالی، منه از وی دیده، عقبه حسنه جاینشین خوبتر و بهتر و افضلتر، این جاینشین خوبتر برای من، ای الله از جای این کسی که از خاندان ما گرفتی، الله برامون جاینشین خوب نصیب بگردون برامون. فقلتو، پس ام سلمة میگه من همین دعا را گفتم، همین دعا را میگه من کردم. فاعقبنی الله من هو خیر لی منه محمد صلی الله علیه و سلم، پس میگه جایگزین گردان الله تبارک و تعالی برای من کسی را که وی بهتر است از ابو سلمة دیده، که اون کی است؟ محمد صلی الله علیه و سلم است. یعنی در وقت وفات شوهرش دعا کرد که الله تبارک و تعالی بجای این یک کسی افضلتر و خوبتر را برای ما بگردان، پس الله تبارک و تعالی جایگزینی ابو سلمة کی را گردان؟ حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم گرفت، که پیغمبر صلی الله علیه و سلم ام سلمة را به زنی گرفت، ام المؤمنین است ام سلمة رضی الله عنها همچنین. یعنی الله تبارک و تعالی دعای ام سلمة را قبول گردانید. یا همچنین میتونم بگم که دعای پیغمبر صلی الله علیه و سلم، از که در حدیث اول، حدیث 918 گفتیم وخلفه فی عقبه فی الغابرین، پیغمبر دعا کرد که براش یک جاینشین خوب قرار بده، یعنی یک جاینشین خوب بعد برای فرزندان ابو سلمة قرار بده. پس جاینشین کی شد؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم. یعنی که الله تبارک و تعالی این دعا را براش قبول کرد. و همچنین عالمان میگن که امیدوار هستیم یا الله سبحانه و تعالی ان شاء الله قبول کردگی از باقی مونده دعاهاش هم همچنین، که الله سبحانه و تعالی برای ابو سلمة بخشیدگی است و قبرش وسیع گردانده است و قبرش نورانی گردانده است، یعنی که دعای پیغمبر در حقش بود. خب این بود این حدیث. رواه مسلمون، این حدیث را امام مسلم روایت کرده است. هکذا اذا حضرتم المريض او المیت على شکی، میگه همچنین هنگامی که حضور پیدا کرده در پیش بیمار یا
مرده، یعنی به شک قطعی گفته که او قطعی گفته یا، میگه که شک شدگی است. رواه ابو داود و غیره المیت بلا شک. اما در روایت ابو داود و در روایت غیر ابو داود به شک میت است او ندارد. فهمو؟ یعنی که در امام مسلم به شک روایت کرده، یعنی شما در پیش بیمار حضور پیدا کردید یا در پیش میت این سخن را بگویید. اما میگه ابو داود و غیر ابو داود گفته هستند که نه، بدون شک در پیش میت وقتی که حضور پیدا کردید این دعا را بکنید. فهمو؟ خب این بود حدیث 919. بعد از این حدیث 920 و عنها قالت، یعنی از وی از ام سلمه رضی الله عنها روایت است که گفت سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول، میگه شنیدم رسول الله صلی الله علیه و سلم رو که میگوید ما من عبد تصیبه مصیبتون، یعنی نیست بنده که تصیبه مصیبتون، یعنی برسد بر اون بنده اگون مصیبتی، اون بنده گرفتار شود با مصیبت، فیقول پس بگوید که انا لله و انا الیه راجعون، یعنی ما همه از آن الله هستیم و به سوی الله باز میگردیم. اللهم اجرنی فی مصیبتی، بگوید ای الله تبارک و تعالی پاداش بده برای من در مقابل این مصیبتی که بالای من آوردی، در مصیبتی که بالام آوردی الله برام اجر بده. و اخلف لی خیرا منها، ای الله جایگزین بگردان برای من بهتر از این مصیبت، بگم چیزی را که از من گرفتی از این ده برای بهترش برای من نصیب بگردان. الا اجره الله تعالی فی مصیبتی، مگر اینکه میگه الله سبحانه و تعالی پاداشش میتید در عوض مصیبتی که براش دادگی است. و اخلف له خیرا منها، و جایگزین میگرداند برای او بهتر از اون چیزی که الله برای گرفته هستش، یعنی که سبب مصیبت شده است الله سبحانه و تعالی بهتر چیزا براش نصیب میگرداند. قالت، میگوید ام سلمه رضی الله عنها میگوید که فلما توفی ابو سلمه، پس زمانی که میگه وفات کرد ابو سلمه، قلت کما امرنی رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه من گفتم چطوری که مرا امر کرده بود پیغمبر صلی الله علیه و سلم، فاخلف الله لی خیرا منه رسول الله صلی الله علیه و سلم، پس جایگزین گردونید میگه الله سبحانه و تعالی برای من بهتر از ابو سلمه دیده رسول الله صلی الله علیه و سلم را، یعنی رسول الله را جایگزین گردونید چطوری که دعا میگه قبول شد که من این دعا را کرده بودم. رواه مسلمون، این حدیث را امام مسلم روایت کردگی هست. بعد از این حدیث 921 و عن ابی موسی رضی الله عنه، یعنی که از ابو موسی رضی الله عنه روایت است ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال، هر میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن که اذا مات ولد العبد، یعنی هنگامی که وفات کرد فرزندی بنده، کدام بنده؟ بنده مؤمن، بنده مسلمان، بنده اهل ایمان. وقتی که وفات کرد فرزند یک انسان مؤمن، قال الله تعالی لملائکته، می گفته است الله تبارک و تعالی برای ملائکه ها را می گفته است که قبلتم ولد عبدی، یعنی گرفتید شما فرزند بنده من را، فیقولون نعم، پس ملائکه ها می گفتند که بله گرفتیمش. فیقولو، پس الله تبارک و تعالی می گفته است قبضتم ثمرة فؤاده، گرفتید شما ثمره دیلی بنده من را، ثمره دیلش را شما گرفتید. فیقولون، پس می گفته است که بله، نعم، یعنی بله ما گرفتیم. فیقولو، پس الله تبارک و تعالی می گفته است که فماذا قال عبدی، پس چی گفت بنده من، اون بنده اهل ایمان و بنده مؤمن من چی گفت؟ فیقولون، پس می گفتند ملائکه که حمیدک و استرجع، یعنی که الحمدلله گفتو و استرجع یعنی انا لله و انا الیه راجعون گفت. و استرجع همون کلمه انا لله و انا الیه راجعون را میگوید. پس میگه همین سخن رو گفت. فیقول الله تعالی، پس میگفته است الله تبارک و تعالی ابنوا لعبدی بیتا فی الجنتی، یعنی بسازید برای بنده من خانه در جنت، و سموه بیت الحمدی، و نام بگذارید آن خانه را خانه حمد، یعنی برای این بنده که
فرزندش گرفته می شود، ثمره دلش گرفته می شود، پس الحمدلله میگوید و انا لله و انا الیه راجعون میگوید، پس الله تبارک و تعالی میگفته است که برای این خانه بسازید در جنت و نام خانه را بونید خانه حمد. رواه ترمذی و قال حدیث حسن. این حدیث را امام ترمذی روایت کرده است و گفته است که حدیث حسن است. این بود حدیث 921. بعد از این حدیث 922 و عن ابی هریره رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال، یعنی که از ابو هریره رضی الله عنه روایت است، هر این رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت یقول الله تعالی، یعنی می گفته است الله تبارک و تعالی، ما لعبد المؤمن عندي جزاء اذا قبضت صفيه من اهل دنیا، یعنی که نیست برای بنده مؤمن نزد من پاداشه هنگامی که هنگامی که میگیرم من صفیه، یعنی که عزیزترین شخصش را، نزدیکترین و دوست داشته ترین کسش را، من اهل دنیا، از اهل دنیا، یعنی فرزندشه یا که پدرشه مادرشه، خلاصه یک عزیزترین شخصت وقتی که از دستت میرود، الله تبارک و تعالی میگوید نیست برای بنده مؤمن من، برای بنده مؤمن نزد من پاداشه هنگامی که عزیزترین کسش را از کسان دنیا میگیرم، ثم احتسبه الا الجنه، ثم احتسبه، بعد او انسان با امید اجر صبر میکند. احتسب یعنی با امید ثواب صبر کردن رو میگویند، یعنی با امید ثواب و پاداش ده اون کسی که عزیزترین شخص را از دست دادگی است صبر میکند، تحمل میکند این را، الا الجنه، مگر اینکه جنت، یعنی الا الجنه قطعا بالا پیوستش میکنیم، ما لعبد المؤمن عندي جزاء الا الجنه، یعنی نیست برای بنده مؤمنم در نزد من پاداش مگر جنت. کدام وقت؟ همون وقتی که من عزیزترین کس از اون میگیرم، اون با امید ثواب و اجر و پاداش صبر میکند و تحمل میکند. پس پاداش چی بوده است؟ جنت بوده است. رواه البخاری، و این حدیث را امام بخاری رحمه الله روایت کرده است. بعد از این حدیث 923 و عن اسامه بن زید رضی الله عنهما قال، میگد که از اسامه ابن زید رضی الله عنهما روایت است که گفت ارسلت احدى بنات النبی صلی الله علیه و سلم الیه، میگه فرستاد یکی از دختران رسول الله صلی الله علیه و سلم به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم، کسی را تدعوه، یعنی که فریاد کنن پیغمبر را، یعنی دخترش خواست که پیغمبر را به نزدش فریاد کنن، و تخبره ان صبیا لها او ابنا فی الموت، و خبر بدین پیغمبر صلی الله علیه و سلم را که ان صبیا لها، یعنی یک کودک همون دختر پیغمبر، او ابنا یا پیسری دختر پیغمبر صلی الله علیه و سلم، فی الموت در حالت مرگ است، در حالت جانتی است. فقال للرسول، پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم برای رسول گفت، برای همون کسی را که دخترش نزد پیغمبر فرستادگی بود، همون آدمی را که روان کردگی بودن که پیغمبر فریاد کنید، پیغمبر صلی الله علیه و سلم برای همون آدمی که فریاد کنی آمدگی بود، برای اون گفت که ارجع الیها، یعنی بازگرد به نزد دخترم، بازگرد به نزد همون دختر پیغمبر صلی الله علیه و سلم، فاخبرها ان لله تعالی ما اخذ و له ما اعطى، پس خبر بده، گفت دخترم را، هر آینه از آن الله تبارک و تعالی است، آنچه که گرفت و آنچه را که داد، یعنی چیزی را که میگیرد از الله است میگیرد، هر چیزی را که میدهد از الله است که براتون میدهد، و کل شیء عنده باجل مسمى، و همه چیز نزد الله تبارک و تعالی به یک وقت و زمانی مشخص و معین هست. اجل مسمى دارد هر یک چیز، یعنی لحظهش بود شد، اجلش بود شد، وقتش بود شد، گرفته می شود. فمرها، پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم همون آدم فرستادگی را گفت که فمرها، پس امرش کن، یعنی دختر پیغمبر رو امر کند که فلتستبر ولتحتسب، پس باید صبر بکند، تحمل بکند، ولتحتسب، باید به امید صبر، به امید ثواب و پاداش باشد، اجر، به امید اجر تحمل کند و
و اجرش را از جانب الله تبارک و تعالی بخواد در عوض این صبر و تحملش. و ذکر تمام الحدیث و پرگی حدیث را میگه ذکر کرد. این حدیث طولانی است، در سوی گذاشته پیشتر خوندگی بدیم در کدام بابی بود که این حدیث را خوانده بودیم. خب حدیث متفق علیه هست. این بود حدیث 923، حدیث متفق علیه. با همین این بابم با آخر رسید. باب نو، باب جواز البکاء علی المیت بغیر ندب ولا نیاحت. باب در مسئله جایز بودن گریه کردن بالای مرده، اما به شرطی که ندب نباشد، مرثیه خوانی نکنند، مرثیه خوانی نباشد، ولا نیاح، داد و فریاد و ناراضگی بیان کردن نباشد. یعنی گریه تنها بالای میت جایز است و درست است. این را دلایل و موضوعش انشاءالله درس آینده خواهیم خواند. پس این بود درس امروزمون. با همین درس امروزه به پایان و تا درس آینده الله حافظ و مددگار. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.